تکیه با مردم کردم. رفتم بدخشان رفتم 400 نفر سلاح و بدستان مرا محاصره کردند. رئیس سابق ولایت نمیدانست که من سفر دارم. فقط یک نفر میدانست، قاضی دولت قائم بود. دیگر کسی نمیدانست. نه در دوشنبه نه در خارج. فقط فعلا مردم در همون مرکز ولایت جمع بودن در تالار. من در آمدم. بعد 1 ساعت ما را محاصره کردند. تالار در آمدن یراق اصله گفتم ما شما را اعتراف نمیکنیم. رحمت با چی درخواست داریم گپ زنیم؟ 1 2 3 4 5 همش را جواب دادم. کماندیر اتریادی سرحدی آمده است که اونچه برادرای روس بودن شما من فرمان گرفتم که شما را اواکواسیا کنم. کجا اواکواسیا کنم؟ من گفتم که من کجا؟ وای مردم خودی ماست. من اینجا نمیگریزم. این مردم همین جا هست. سوال اونا را جواب دادم. بعد یک چیزی گفتم. من رحمت پدر و مادر شما دا که شما اینجا 300 نفر شدن ممکنه که 50% همین زیدی سیاستی رهبر دولت است نمیخواهد چشم دیدن نداره رحمان. یکی 6 دست خپ است نمیگوید. شما راست گفتید که ما شما را اعتراف نمیگه. رحمتی کلام رحمت حتی اویله اگر 5 فرزند باشد 1 نفرش دائما نصیحتی پدر و مادر چی بگم دشوار تربیه میشد گوش نمیکند. اینه شما همون فرزندا هستین. وقت در کار شما همش وای میشن ما با شما هم کاری میکنیم. برآمده رفتن ما را خواستن از شهر خاروق وای کنند. نه اومدم. شب خواب کردن. نان کجا نان؟ سخاری خواب یک قوطی کنسروی خنک آوردن از هم قسم عربی نکردم. بعد پگاه اومدم. بعد 1 ماه بار رفتم. بعد 1 ماه بار رفتم اونا وای کردن. آهسته آهسته اگر با شرطی که همین ریسک و خطر ما نمی کردیم با نزد مردم نمی رفتیم باید باشه در همین تالار تمام قماندانای 2 جانب را من جمع کردم. خطرناکترین روز بود در همین تالار و چی وای بود اون را ما میدونیم که چی حالتش شدن ممکن بود. انا همین چیز در یک جایگی رحمت. من از زمین تا آسمان میندار هستم که شما سیاست رهبر دولت جوانی که خود شما انتخاب کردید و مردم تاجیکستان دستگیری کردن شما نیز کمک دستگیری کردید تا من همه نتیجه شمی که تا امروز آماده رسیدیم. حالا بینیم وضعیت دنیا را بینیم. دولت‌های کمبغل نیست. دولت‌هایی که از لحاظ صنعتی پیشرفته هستند از لحاظ اقتصادی هم خیلی ترقی کرده هستند. یکی چی حادثه ها شده ایستاده است. همین شب و روز اوضاع جامعه جهانی از آن سالهای 90 سالهای جنگ شهروردی ما شما وزمین‌تر است. بنیاید کسی گفتن نمیتواند که پگاه چی حادثه میشه و در کجا. در همین لحظه های حالا حساس باز هم با صبر و تحمل باشیم. هوشیار و زیرک باشیم و در غفلت نمانیم. ما دیگر در کار نداریم. ما 1 بار فریفته سیاستی کشورهای خارجی شدیم. پدر با پسر مش برداشت، پسر با پدر بچه آورده رساندن. ملت مانا دولت مانا نترسیم نه هراسیم شاهی بکنیم. تقدیر نصیب بوده است
بعد انتخاب شدن در коридор همینجا میگذاشتیم روپرو هم آمدن 2 نفر، 1 نفرش نیست، 1 نفر دیگرش همینجا هست، اونش از قیدی های گذشت. او اساسا فکری اون کس بود، گفت که این بچه چه یاشگو بعد 2 هفته میکشن. تقدیر نصیب بوده است من با شما در یک جایگی تا این روزه باز نصیبی کار کردن و با مردم بودن و ایشتر شکرانه میکنم. چقدر جوانای به نهایت در عین کمالات از قیدی ها گذشتن، جانیساری ها کردن. هزارها نفر مردمی ما برای مردمی زحمتکش، مردمی فرهنگی، مردمی مهمان دوست، مردمی که مهربان است نسبت بر رهبری خود، اومد رهبر به همه کاتگوری رهبرها در دنیا کم است، کم نظیر است. من میگردم میبینم دنیا رو. دوستان عزیز، کار نوشتگی نیست. کدومی که در سن سال کمالات کلانسالی وی هستین، خب زحمت کشیدید، مهنت کردین، مهنت های شما از جانب رهبری دولت حکومت قدر کرده شد. خدمت های شما را حکومت تاجیکستان، مردم تاجیکستان اصلا فراموش نخواهد کرد. لیکن دوستان عزیز، من اینجا اشاره کردم در دنیا آدم صحت کم است، قریب که نیست آدمی که یک عضو بدنش درد نداشته باشد، نیست عائله‌ای که یک مشکلی در عائله نداشته باشد. زندگی به همه کم و کاستیش، پستی و بلندیش میگذرد. نه امروز پگاه برگردانده نمیتوانیم، همین ساعت و لحظه را برگردانده نمیتونیم. برای همین من همه شما خواهش میکنم، خودم هم در همین رویه میکنم. خب مریض شدی، بعد گذشتی، بعد چی؟ کی میلادار میشود؟ برای همین خواهین صحت سلامت باشین، عمر دراز بینین، از همین دنیا یک چی بهره‌ور شوین. کردیم، آسایشگاه ها داریم، تاجیکستان یک تاجیکستان واحد راه ها ساختیم. حتی در ولایت مختار کوهستانی بدخشان اینقدر مهمانخانه ها، گرمابای طبیعی، رفت استراحت کنید، سلامتیتون را برقرار کنید، زنده دل باشید، شکرانه کنید از یک لحظه، یک نفس که هستیم. دوست باشید، برادر باشید. کینه و عداوت رو از دلها بیرون کنید. آدم یافته نمی شود، دوست یافته نمی شود، رفیق یافته نمی شود. هستیم، بینید میلیون ها بودن رفتن، کی به یاد دارد؟ از دستمان اگر بیاید یک گوشه نوآباد را هیچی نباشد، یک دهه 100 متر راه را سازیم، یک چاهی آب کنیم، خب 2 سیم خانه سازیم، یک بنگاه سلامتی کنیم، یک 10 عائله کتبه تولدخانه یا مرکز سلامتی میکنند. مردم ما نه همه چی از بودجه شده ایستاده است، اکثریتش با دستی مردم شده ایستاده است. من یک جهان تشکر میکنم، هر کدام شما را من تاکید کردم که کسی که امکانیت دارد برای اشتراک کردن آنها را دعوت کنید، ویترانان را دعوت کنید، آنهایی که در منصب‌های گوناگون بودن خدمت کردند، همراه من کار کردند سال‌های طولانی، آنها را دعوت کنید. خب یک جهان تشکر میگویم که دعوت ما را قبول کردید. ما را در این تالار باز با هم دیگر حضور داریم.